دهلیزی‌ها باید همچون یک قشر جامعه شکل گیرد و پرچمبردار معنویات در بین خلق باشد. درک و ترغیب و عملی سازی هدفهای ملی مهمترین رسالت اجتماعی زیایی در مرحله رشد استوار تاجیکستان به شمار می رود. زیرا موقع معنوی و شهروندی زیایی در نوبت اول از معرفی ارزش‌های ملی و هدفهای آینده‌ساز دولتی عبارت می باشد. امامعلی رحمان. ثبت گشته در کتاب معتبر که اینچنین می گفت مرد بر پسر: علم از بر کن، سواد خود برار، تا که باشد زندگیت با برار. در سیاست معنوی بنیادگذاری اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت پرزیدنت تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، رشد علم و معارف کلید پیشرفت همه ساحه‌ها و عامل مهمترین تأمین نمودن آینده با ثبات دولت و فردای با سعادت جامعه ارزیابی گردیده است. آزمون جمهوریوی علم فروغ معرفت با سرپرستی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برگزار گردیده. آن با مقصد رشد و تفکر تکنیکی، ترغیب جهانبینی علمی، دسترسی پیدا کردن به تکنیک و تکنولوژی‌ها، توسعه اختراع‌کاری و نوآوری، پیوند علم با استحصالات، جلب بیشتر خوانندگان و دانشجویان و دیگر قشرهای جامعه به آموزش فن‌های ریاضی دقیق و طبیعی، همچون دریافت و معرفی استعدادهای نو در این سمت‌ها میباشد. برگزاری آزمون با نفوذ علم فروغ معرفت طی سالهای 2021-2024 نشان داد که میان جوانان و نورسان مملکت توجه به آموزش علم‌های ریاضی دقیق و طبیعی زیاد گردیده، زمینه برای دریافت و تربیت نمودن متخصصان بلند اختصاصی مهندسی و تکنیکی گردیده است. جهتی باز هم تکمیل و تحکیم بخشیدن روند برگزاری آزمون و هوسمندسازی بیشتر اشتراکچیان در سال 2025 در آزمون نامیناسیای نو، ذهن صنعی و برنامه‌سازی نیز علاوه شده برای غالبان در دور جمهوریوی از روی نامیناسی‌ها از 132 جای به 156 جای رسانیده شده است. در بینای لابراتوری آموزشی دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام اکادمیک محمد آسیمی دوره دانشگاهی آزمون جمهوریوی علم فروغ معرفت برگزار گردید. اثنای ثبت برنامه ما نوبت به دانشجویان نوآور رسیده و آنها از روی نامیناسیای اختراع‌کاری و نوآوری مهارت ایجادی خود را نزد هیئت حکمان معرفی می‌نمودند. مورد به ذکر است که برای شرکت در آزمون مذکور دانشجویان مدت طولانی آماده گردیده بودند تا ملکه و مهارت اختراع‌کاری خود را در حاشیه این آزمون‌ها تکمیل دهند، هوسمند گردند و در دوره‌های شهری و جمهوریوی اشتراک نمایند. باید یادرس شویم که آزمون مذکور از روی نامیناسی‌های گوناگون امثال رویه‌های انرژتیکا، تکنولوژی اطلاعاتی و کمونیکاسیا، نقلیات، تکنولوژی کیمیاوی، ماشینسازی و صنعت سبک، ساختمان و معماری، تکنولوژی مواد ساختمانی از روی فن‌های دقیق برگزار می‌گردد. در دور دانشگاهی آزمون مذکور نزدیک به 40 لایحه کار ایجادی دانشجویان و عنوانجویان و آموزگاران منظور هیئت حکمان گردید تا هیئت حکمان بهترین ها را انتخاب نموده آنها را برای شرکت در سطح جمهوریوی آماده سازند. نتیجه ها نظررس است. در دانشگاه علاکه بعد امر اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان وقتی به توصیب رسید، ما علاکه کارگزاری را آغاز نمودیم، نقشه کاری تشکیل نمودیم، نقشه چاره‌بینی. در اساس نقشه چاره‌بینی ها به همه فاکولته ها کافدرهای لازمی دسترس گردید و کاربری آغاز گردید و از طبق مکتوب وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان از سنه 15 تا 18 همین ماه آزمون ها گذرانیده شدند. چه خیلی که دیده می شود نسبت به سالهای گذشته اشتراک در آزمون به نهایت زیاد است. تعداد اشتراکچیان به مراتب زیاد گشته است، مخصوصا در نامیناسیای تکنولوژی اطلاعاتی
133 نفر داوطلبان اشتراک نمودند که سال گذشته این تعداد کم بود. در نومیناسیون نوی که حاضر امسال جاری گردید، ذهن سونی و برنامه‌سازی با یک ذوق زیاد اشتراک نمودند و حس کرده میشد که آن رقابت به نهایت رقابت بزرگ است. ما کوشش نمودیم که همین رقابت رو به رقابت سالم تبدیل دهیم و همین طور هم شد و بهترین ها به دور دوم راه خط گرفتند. در دانشگاه من آزمون اختراعکاران و نوآوران رفته ایستاده است. تعداد زیاده از 22 نفر داوطلبان بهترین ها را ما جدا کردیم، اشتراک کرده ایستادند. اینچنین آموزگاران هم در این نومیناسیون اشتراک میکنند. نسبت به سالهای قبلی آنها با تکیه به ذهن سونی در المنت های اختراعات آنها دیده می شود که این هم یک نوگانی جدی است و باوری داریم که در این نومیناسیون که ما گفتیم دانشگاه ما همچون دانشگاه بزوی در سطح جمهوری جایهای نمایان را صاحب می‌گردد. باید تذکر داد که عین زمان در پارک تکنولوژی دانشگاه مذکور نظریه‌های علمی بنیادی و اختراعکاری گسترش یافته، همکاری‌ها با کارخانه‌ها و تشکیلات در اساس شرطنامه به راه مانده شده است. در این زمینه برای دانشگاه و دانشکده‌های مملکت تجهیزات‌های لابراتوری نیز تیار می‌نمایند که پدیده نظر است میباشد. دانشجوی کورس دوم فاکولته انرژتیک دانشگاه مذکور نظرعلی نظرов در دوره دانشگاهی آزمون جمهوریوی علمفروغ معرفت لایحه نیروگاه برقی و آبی خرد را معرفی نموده برتریت و نوآوری را در پیشنهاد مذکور چنین شرح داد. امروز در دانشگاه ما دوره دانشگاهی آزمون علمفروغ معرفت رفته ایستاده است و من در همین جا در آزمون علمفروغ معرفت نومیناسیون اختراعکاران نوآوران اشتراک میکنم. تکنیکی که من اختراع نمودم این نمودی نیروگاه برقی آبی خرد می باشد. نیروگاه برقی آبی خرد نمودی خیلی ساده کرده شده دارد که وصل و نصبش خیلی ساده و به جلب مکانیزم ها میگذارد. به همگان معلوم است که در دوران صاحب استقلالی ما جمهوری تاجیکستان تا سال 2021 زیاده از 1300 مگاوات اقتدار نو به کار انداخته شد که زیاده از 25 مگاوات آن با چنین نیروگاه‌های برقی آبی خرد راست می‌آیند. نیروگاه‌های برقی آبی خرد این اساس سیستمی الکتریکی را تشکیل می‌دهند که برای با برق تامین نمودن منطقه‌های دوردست و یا کوهستان جمهوری تاجیکستان خدمت می‌رسانند. در شرایط کوهسار اساساً طرز به کار اندازی این تکنیکا از آب وابستگی دارد، یعنی که چقدر مجرای آب بلند باشد، صرف آب بلند باشد، همان قدر میتواند که قوه زیاد استحصال نماید. این دستگاه میتواند که با اعتماد و به خطر باشد، ثمرانکی بلند تا 72% را دارا می باشد. از سبب که ساخت خیلی ساده دارد میتوان آن را به جلب مکانیزم ها ساخت و به کار انداخت. برای ساختن چنین نمودی نیروگاه ها علاوگی جدا نمودن زمین لازم نیست. مبلغ مصرف کرده ما بغیر از همین قسم های پایه‌گذاری تقریبا 500 سامانی. چنانه که از رفتی برگزاری این گونه آزمون‌ها عیان می‌گردد، آشنایی با کارهای ایجادی دانشجویان و راهنمایی آنها برای شرکت در آزمون‌های جمهوریوی یک وسیله بلند برداشتن سطح دانش مهارت و جهتی در آینده همچون متخصصی سطح بلند به کمال رسیدن آنها مساعدت می‌نماید. همین گونه دانشجوی کورس اولی فاکولته تکنولوژی رقمی، سیستم و حفظ اطلاعات دانشگاه مذکور بهروز رحیمов محرک ایونی را منظوری هیئتی حکمانی دوره دانشگاهی نمود. هنوز از کورس اول با قدم‌های اول در جاده اختراعکاری و معرفی فاکولته در سطح دانشگاه بیانگر آن است که بهروز رحیمov با توسعه اختراعات خود هوسمند میباشد. امروز به شما اختراع خود را یعنی محرک ایونی خود را پیشکش میکنم. مقصد محرک ایونی من این یعنی به دست آوردن انرژی توسط ایونیزاسیا. برتری ایونیزاسیا ایون محرک ها این نظر به محرک های بنزینی یا که شیمیایی نظر به آنها کار فایده‌ناک آنها بسیارتر است. وقتی که محرک های ایونی 90% کار فایده‌ناک دارند و محرک های شیمیایی یعنی بنزینی 50 یا 60% کار فایده‌ناک دارند. برتری آنها در همین است. یعنی از روی اکولوژی هم فایده خیلی خوب دارد.
طوری که میدانیم این سالها سال انرژی سبز است. برای همین من این اختراع خود را پیشکش شما میکنم که یعنی با اکولوژی با طبیعت یگان ضرری نمیرسم. توسط همین محرک ایونی خود میتونیم نظر به محرک‌های بنزینی شیمیایی انرژی تازه به دست آوریم. از پیشنهاد لایحه گوناگون نوآوران جوان برمی آید که جوانان را شرکت در این گونه آزمون‌ها در جاده اختراعکاری تکان بیشتر می‌دهد. دانشجوی سال دوم دانشگاه مذکور نوروز کاملزاده هنوز از ایام مکتبخوانی در این آزمون با نفوذ شرکت می‌کرد. امسال او با پلتفرم تسمه چرخی بسیار فونکسیونالی در دور دانشگاهی آزمون معرفتی علم فروغ معرفت شرکت نمود. آزمون با مقصد رشد علم، تحقیقات، ایجادیات و نوآوری برگزار می شود. هدف اساسی آن دستگیری محققان و ایجادکاران، دستگیری اختراعکاران و نوآوران، اینچنین مساعدت به تطبیق اختراعات در استحصالات و اقتصادیات کشور می باشد. امروز من با اختراعات خود که نام دارد پلتفرم تسمه چرخ بسیار فونکسیونالی و اونیورسالی کماندازه در این آزمون اشتراک می ورزم. پلتفرم پیشنهاد شده یک دستاورد نظررس در ساحه تکنیک موبیلی و ربات تکنیک به شمار می رود. اختراعات برای اجرای وظیفه های گوناگون در سطح های ناهموار، فضاهای محدود و جایهای دشوارگذر هم برای ساحه های شهروندی و هم برای ساحه های نظامی اهمیت بزرگ دارد. همه آن ایراد اعضای حکمان را ما در دورهای من بعد به نظر گرفته از روی آن عمل میکنیم که تا در آینده اختراعات خود را بهتر ساخته در آزمون‌های دیگر باز اشتراک نماییم و ما امید کلان داریم که به دور دیگر راه خط میگیریم و در این آزمون کامیاب میگردیم. میخواهم که از جناب عالی پیشوای ملت محترم امام علی رحمان برای پیشرفت علم و تکنیک، دستگیری اختراعکاران و نوآوران، اینچنین تأسیس چنین آزمون‌ها اظهار منتداری نمایم. آزمون جمهوری علم فروغ معرفت این نه تنها یک سبقت علمی است، بلکه یک مکتب بزرگ آموزش، ایجادیات و نوآوری است. این آزمون ثابت می‌سازد که هر یک اختراعات می‌تواند با سعی و کوشش، تلاش و اراده قوی به واقعیت تبدیل یابد و بر رشد جامعه سهم گذارد. دیگر دانشجوی نوآور قیومزاده یوسف جان دانشجوی سال دوم دانشگاه مذکور می باشد. موصوف اسبابی را برای آسان نمودن کاری آشپزها ساخته است که استفاده آن در مناطق دوردست نیز برای بزودی انجام دادن کار انسان هنگام تازه نمودن سبزوات مساعدت می کند. اختراع پیشنهاد کرده من این اختراع برای شستن، پوست کردن و ریزه کردن کارتوشک می باشد. طوری که می بینید این اختراع تنش از پروفیل و پلاستیک می باشد. سبب پلاستیک شدنش این وزن کمتر و سیار بودنش می باشد. در این همه محصولاتش محصولات وطنی می باشد. از همه جای گفتم ممکن طرز کار دستگاه توسط محرک ها اول کارتوشک رو به ظرف سیلندر شکل خالی نموده، اون در مدت 5 دقیقه 1 تا 3 کیلو رو می تواند که پوست کند. با همراه بعد از دوم قسمت این توسط دروشکه به قسم دوم این قسم ریزه کردن می باشد که در اینجا کارتوشک رو با اندازه های گوناگون می تواند که ریزه کند. در اینجا تنها موضوع یک نمودش نسبت که هست، نمودهای دیگرش هم هست مایده‌تر و کلانتر. این رزمیرش 2 سانتی متر به 2 سانتی متر و 1 به 1 هم موجود است. دمو دستگاه با قوه برق کار می کند. تنش از لفته و دیگر محصولات ها آورده دادیم و همه این خاصیت خودش رو دارد. مثلا اگر یگان آب یگان چیز در تنش نچسبد می تواند که 3-4 کیلو رو در 5 دقیقه کند. ظرفی که در این هست این رو پر از کارتوشک نمی کنیم برای اون که تیغ‌هایش در درون می باشد، بالایش خالی می ماند و نمی تواند که همه‌اش رو تازه پوست کند. مورد به ذکر است که امسال در آزمون‌های علمی و معرفتی دانشجویان این مؤسسه عالی تعلیمی شرکت فعال داشته هر یک داوطلب تلاش می‌نماید تا در دور نهایی آزمون مذکور به گرفتن جای‌های افتخاری شرفیاب گردد. توسعه علم‌های دقیق، اختراعکاری در بین دانشجویان قدم‌های اول و استوار است که نتیجه‌های بارآور را در پی خواهد داشت.